سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. امروز می‌خواهیم به موضوع بسیار مهمی بپردازیم: بررسی 8 علائم هشدار دهنده که نشان دهنده اولیه سرطانه که نباید نادیده بگیریم و در این مورد می‌خواهیم مطالب مهمی رو با شما در میون بذاریم. سرطان یک دشمن تسلیم ناپذیره و میتونه به طور غیر منتظره‌ای گسترش پیدا کنه. آگاهی در مورد علائم هشدار دهنده به عنوان دفاع اولیه مؤثر بسیار مفیده، چون میتونه سرطان رو متوقف بکنه و همینطور جان شخص رو نجات بده. در این ویدیو 8 علائم هشدار دهنده حیاتی رو که نشان دهنده وجود سرطانه و اغلب نباید نادیده گرفته بشه رو بررسی میکنیم و مسلما با درک و شناسایی این شاخص ها شما قادر خواهید بود شخصی رو نجات و از مرگ رهایی بدید. اما اول ببینیم دقیقاً این علائم هشدار دهنده چیه و چگونه میتونیم سرطان رو از بیماری رایج تشخیص بدیم. نشانه اول که یکی از علائم هشداری است که در اون صحبت خواهیم کرد، کاهش وزن غیر قابل توجیه. کاهش وزن غیر قابل توجیه که علامت مهم و نگران کننده است که میتونه نشون دهنده یک مشکل اساسی سلامتی مانند سرطان باشه که به کاهش قابل توجه وزن بدن بدون تغییر رژیم غذایی یا عادات ورزشی اتفاق میفته. اگه فردی بیش از 5% از وزن بدن خودش رو طی 6 تا 12 ماه بدون توجیه واضح از دست بده، به عنوان هشدار جدی تلقی میشه و همینطور کاهش وزن مرتبط با سرطان به این دلیل اتفاق میفته که سلولهای سرطانی نیازهای متابولیک رو افزایش میدن و مقدار قابل توجهی از منابع انرژی بدن رو مصرف میکنن و در نتیجه افزایش سرعت متابولیسم منجر به کاهش وزن بدن میشه، زیرا بدن در تلاش تا نیازهای انرژی رو برآورده کنه. انواع خاصی از سرطان اغلب با کاهش وزن غیر قابل توزیع مرتبط هستند. به عنوان مثال سرطان‌هایی مانند سرطان پانکراس، معده، ریه و مری باعث کاهش وزن قابل توجه در افراد به این بیماری میشه. این کاهش وزن میتونه حتی قبل از آشکار شدن سایر علائم سرطان هم ظاهر بشه. درک این نکته مهمه که در حالی که کاهش وزن غیر قابل توجیه رو میتوان نشانه سرطان دانست، اما شرایط غیر سرطانی متعددی نیز وجود داره که میتونه اثر مشابه ایجاد کنه. این شرایط ممکنه شامل اختلالات تیروئید، دیابت، مشکلات گوارشی و عفونت‌های مزمن و غیره باشه. نشانه دوم خستگی مزمنه. یک نشانه شایع و اغلب ناتوان کننده که خستگی مرتبط با سرطان و یا کمبود انرژی که بیش از خستگی معمولی رو در بر داره و برخلاف خستگی معمولی که میتونه با استراحت کاهش پیدا بکنه، خستگی ناشی از سرطان تمایل به پایداری داره و ممکنه حتی با اقدامات لازم بهبودی انجام نشه. پیچیدگی خستگی ناشی از سرطان از عوامل مختلفی ناشی میشه، از جمله واکنش بدن به حضور سلولهای سرطانی. همینطور نبرد سیستم ایمنی بدن در برابر این بیماری همراه با نیازهای متابولیکی ناشی از تقسیم سریع سلولهای سرطانی میتونه به احساس ضعف و خستگی بیانجامه و انواع مختلف سرطان، به ویژه سرطان هایی که به دلیل ایجاد خستگی عمیق و پایدار شناخته میشن رو سبب بشه. علاوه بر این سرطان هایی که به سایر قسمت های بدن گسترش پیدا میکنن و یا اندام های حیاتی رو تحت تاثیر قرار میدن، به دلیل اثرات سیستمیک خودشون میتونن خستگی رو بیشتر کنند. بسیار مهمه که بدونیم در حالی که خستگی میتونه به عنوان یک علامت بالقوه هشدار دهنده سرطان باشه، اما شرایط غیر سرطانی و انتخاب‌های سبک زندگی متعددی هم وجود داره که نباید با علائم سرطان اشتباه گرفته بشه. با توجه به خستگی به عنوان یک نشانه، به خصوص اگه طولانی باشه و به طور قابل توجهی بر فعالیت‌های روزانه تاثیر بذاره، انجام معاینات پزشکی ضروریه. همینطور انجام معاینه فیزیکی، انجام آزمایش‌های خون و به طور بالقوه مشاهده تاثیر برداری یا بیوپسی ضروری می باشه. نشانه سوم تغییرات در پوسته. این تغییرات میتونه شامل ظاهر شدن خالهای جدید یا تغییراتی در ویژگی خالها باشه. تغییر در رنگ، اندازه، شکل یا بافت پوسته.
یکی از نگرانی‌های اولیه مرتبط با تغییرات در پوست ارتباط بالقوه اونها با سرطان پوسته. سرطان پوست که شامل ملانوم، کارسینیوم، سلول بازاله اغلب با تغییرات قابل توجهی در سلول ظاهر میشن. این تغییرات میتونن از تغییر در رنگدانه تا بی‌نظمی در حاشیه یا بافت خال متغیر باشن. تشخیص زودهنگام در مورد سرطان پوست بسیار مهمه. خودآزمایی منظم و انجام ارزیابی‌های پزشکی حرفه‌ای برای هر گونه تغییر مشکوک پوستی در مراحل اولیه حیاتیه. نشانه چهارم سرفه مداوم یا گرفتگی صداست که نشانه بیماری زمینه‌ای از جمله سرطان در حال رشد باشه. این نشانه به سرفه‌ای مرتبطه که برای یک دوره طولانی اغلب هفته‌ها یا حتی ماه‌ها طول می‌کشه. بدون اینکه هیچ نشانه‌ای از بهبود باشه، از سوی دیگه گرفتگی صدا به تغییر قابل توجه در زیر و بم یا کیفیت صدا ربط داره که منجر به صدای خشن میشه، در حالی که سرفه یا گرفتگی صدا میتونه نشانه سرطان ریه باشه. مهمه که توجه داشته باشید که این علائم میتونه با انواع مختلف سرطان‌های دیگه هم مرتبط باشه. به عنوان مثال سرطان‌هایی که گلو، حنجره یا مری رو تحت تاثیر قرار میدن میتونه منجر به گرفتگی صدا بشن. علاوه بر این سرطان در ریه یا ساختارهای مجاور اون میتونه سرفه مزمن رو تحریک بکنه. در این نکته ضروریه که سرفه یا گرفتگی صدا به طور انحصاری ناشی از سرطان نیست، چون سایر عوامل غیر سرطانی مانند عفونت‌های تنفسی، آلرژی‌ها یا محرک‌هایی مانند سیگار نیز میتونه در ایجاد این علائم نقش داشته باشن. نشانه پنجم تغییرات در الگوهای عادات روده یا مثانه است. وقتی عادات روده یا مثانه مثل حرکات روده‌ای شکل از روال خودش خارج بشه، نشانه یک مشکل اساسی سلامتی مانند سرطانه. به طور خاص تغییرات در عادات روده ممکنه شامل یبوست مداوم که حرکات غیر عادی و دشوار روده رو منجر میشه و یا اسهال مداوم که با مدفوع شل به طور مکرر ادامه پیدا میکنه. علاوه بر این وجود خون در مدفوع چه قابل مشاهده و چه از طریق آزمایش‌های تخصصی میتونه یک علامت نگران کننده باشه. در مورد عادات مثانه تغییرات ممکنه شامل تغییر در تکرار ادرار که در این وضعیت شخص ممکنه نیاز به دفع بیشتر یا کمتر از حد معمول داشته باشه. تغییر در رنگ یا ظاهر ادرار هم میتونه از علائم قابل توجه باشه. این تغییرات میتونه مشکلات احتمالی مرتبط با دستگاه ادراری مانند سرطان مثانه رو نشون بده. بسیار مهمه که بدونیم تغییر در عادت روده یا مثانه نشانه انحصاری سرطان نیست، چون عوامل غیر سرطانی مختلفی مانند تغییر در رژیم غذایی، عفونت‌ها، داروها یا نوسانات هورمونی نیز میتونن بر این الگوها تاثیر بذارن. با توجه به جدیت احتمالی موضوع، این تغییرات به ویژه اگه برای مدت طولانی ادامه داشته باشه مراجعه به پزشک ضروریه. نشانه ششم مشکل در بلعه که به عنوان دیسفاژی هم شناخته میشه. این نشانه ممکنه چالش برانگیز باشه و ناراحتی‌های قابل توجه و مداومی رو در هنگام تلاش برای بلعیدن غذا یا مایعات به وجود بیاره، در حالی که مشکل در بلع میتونه نشانه سرطان گلو یا مری باشه. توجه به این نکته مهمه که انواع دیگر سرطان نیز میتونه منجر به این نشانه ها بشه. به عنوان مثال سرطان ها در نواحی مجاور با مری فشار وارد میکنند، میتونن منجر به مشکل در بلعیدن شوند و همینطور دلایل مشکل در بلعیدن متفاوته، چون علل سرطان توموری ممکنه مری رو باریک یا مسدود بکنه و عبور غذا و مایعات رو سخت‌تر کنه. علاوه بر این التهاب یا تحریک ناشی از سرطان هم میتونه این ناراحتی رو افزایش بده. نشانه هفتم سرطان تخمدانه که یکی از انواع سرطان هاست که اغلب با درد شکم همراهه و معمولاً باعث ناراحتی یا درد مداوم در قسمت تحتانی شکم میشه که با نفخ همراهه و شدت این درد متفاوته و میتونه پراکنده یا ثابت باشه. به طور معمول این ناراحتی در عمق لگن احساس میشه.
نوع دیگری از سرطان که سرطان پانکراس نیز میتونه با درد شکم هم ظاهر بشه. و آخرین نشانه 8م ناراحتی مرتبط با سرطان لوزالمعده است که اغلب به عنوان یک درد عمیق و مداوم که اغلب به پشت گسترش پیدا میکنه ظاهر میشه. این درد مکرراً و با پیشرفت این درد مزمنه و با پیشرفت سرطان تشدید میشه. بسیار مهمه که تفاوت این درد و درد ناحیه شکم رو از هم تشخیص بدیم. از علائم بیماری‌های غیر سرطانی ممکنه مشکلات گوارشی مانند سندروم روده تحریک پذیر، گاستریت یا مشکلات کیسه صفرا باشه. در این نوع سرطان سلول‌ها میتونن با هم جمع بشن و توده یا تومور خوشخیم یا بدخیم رو تشکیل بدند. تومورهای بدخیم این توانایی رو دارند که از طریق فرآیندی به نام متاستاز به سایر نقاط بدن گسترش پیدا کنند. شایان ذکره که توده ها یا تورم های غیر عادی نیز میتونن در اثر شرایط غیر سرطانی مانند کیست، لیپوم یا عفونت رو ایجاد بکنند. این رشد خوشخیم میتونه منجر به برجستگی های قابل مشاهده و یا تغییر حجم بشه. دوستان تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. امیدواریم که این اطلاعات مهم برای شما مفید باشه. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و عضو کانال ما بشید. همینطور گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.